مانندی، می پرستم ات شاه آرامی، می پرستم ات تو بی مانندی، می پرستم ات شاه آرامی. فریاد زنم زندگی اکنونی صاف در میان ما، سلام خدمت شما شنوندگان عزیز، من کوروش باقری هستم و این رادیو آرامش. امیدوارم که هفته ای شاد و پربرکتی را در فیض عیسی مسیح سپری فرموده باشید. خدا را شکر می کنم که فرصت دیگری عنایت فرموده تا بدین وسیله در خدمت شما باشیم. دوستان گرامی، هدف برنامه‌های رادیو آرامش اعلان پیام فیض و محبت خداوند در انجیل مقدس می باشد. عزیزان، خداوند یکتا و مهربان همه شما را در هر شرایط و موقعیتی که هستید بی نهایت دوست می دارد. خداوند بسیار مشتاق است تا با شما پدرانه صحبت کند. از شما دعوت می کنم تا با قلبی باز و خاطری آسوده به پیام امروز خداوند گوش فرا دهید.
عدالت و رحمت صلیب. دوستان، اگر صلیب از دو دیدگاه عدالت و رحمت خداوند مورد شناخت و بررسی قرار نگیره، به عنوان معمای لاینحل در افکار ما باقی میمونه. معمای صلیب بدین گونه در اذهان به وجود میاد که اگر خدا پدر آسمانی ما پدری خوب و مهربانه، چرا او اجازه داد تا یگان فرزندش عیسی مسیح متحمل آن درد و عذاب جانکاه مصلوب گردیدن شود؟ عزیزان، از دیدگاه انسانی ما این صحنه هیچ محبتی را در خود نداره و شاید حتی خشن و ستمگرانه هم جلوه کنه. ولی اگه فروتن شده و با قلبی باز به فرای آنچه که ظاهر صلیب آشکار میکنه نگاه کنیم، ما برهان محبت پرابهت خدا را خواهیم دید. دوستان، قبل از هر چیز برای درک صحیح از اینکه به راستی چه واقعه‌ای بر روی صلیب رخ داد، باید این حقیقت را بپذیریم که خدا کاملاً صالح، بیگناه و عادل می باشه. خدا همیشه آنچه را که صحیح و منصفانه است انجام می ده. خدا هرگز کاری را برخلاف طبیعت خود و یا کلامش انجام نمی ده. از طرف دیگه، آدمیزاد موجودی گناهکار و مستحق مجازات ابدی از جانب خدا. خدا نمیتونست به سادگی تصمیم به بخشیدن گناهان ما بگیره، چرا که در این صورت دیگه او خدای عادل نمی بود. لازمه اجرای عدالت اینه که مجازات گناه انسان پرداخت بشه. با این وجود برای خدا دو راه وجود داشت. راه اول این که او اجازه بده تمامی انسانها به خاطر گناهانشون زیر غضب الهی او باقی بمانند و کیفر گناهان خودشون را که مرگ و جدایی ابدی از او بود متحمل بشند. راه دوم اینه که خدا میبایستی طرحی را پیروی کنه که عدالت الهی و منصفانه او را خوشنود ساخته، در حالی که به وی اجازه دلسوزی و ترحم در حق انسان گناهکار را هم بده. عزیزان، خداوند به خاطر محبت بیمانندش برای انسان گناهکار، قبل از بنیادگذاری این هستی طرح نجات انسان گناهکار از غضب الهی خود را داشت. طرح نجات انسان گناهکار از طرف خدای عادل، پارسا و کاملاً بیگناه این بود که یگان فرزند کاملاً بیگناهش در بدنی انسانی به این جهان آید تا وی تاوان گناهان بشریت را یک بار برای همیشه پرداخت کنه. بدین طریق خدا کیفر تمام گناهان انسان را بر مسیح نهاد و چون نجات دهنده، عیسی مسیح تاوان مجازات انسان را تماماً بر روی صلیب جلجتا پرداخت نمود، عدالت الهی خدا اجرا و راضی شد و پس از آن انسان در چشم خدا پاک و عادل گردید. به عبارتی دیگه، عدالت خدا گناه انسان را مجازات کرد و رحمت او انسان گناهکار را نجات داد و عادل گردانید. دوست گرامی من، این فرقی نمی کنه که شما کی هستید و در طول زندگی خودتان چه کرده اید. اگر شما پرداخت مجازات گناهانتان توسط عیسی مسیح را بر روی صلیب از جانب خود پذیرفته اید، حال شما نجات یافته اید. یعنی
خدا تمام گناهان شما را در ایمانتان به عیسی مسیح آمرزیده است. پاک نهادی و محبت خدا توسط صلیبی که در ظاهر و دید انسانی ما شاید خشن و حتی ستمگرانه بیاد، برای ما انسانهای گناهکار به اثبات رسید. عزیزان، تنها عیسی مسیح یگان فرزند خدا واجد شرایط پرداخت جریمه گناهان بشریت بود. شایسته است تا از او سپاسگزار بوده و زندگی هدیه شده به خود را در راه معرفی او به دیگران و محبت به انسانها نماییم. عزیزان، اجازه بفرمایید در ارتباط با این مهم، آیات 23 تا 27 در فصل سوم رومیان را در کلام خدا با هم مطالعه کنیم. در این آیات پولس رسول می‌فرماید: زیرا همه گناه کرده اند و هیچ کس به آن کمال مطلوب و پرجلالی که خدا انتظار دارد نرسیده است. اما اکنون اگر به عیسی مسیح ایمان آوریم، خدا ما را کاملا بیگناه به حساب می آورد، چون عیسی مسیح به لطف خود به طور رایگان گناهان ما را برداشته است. خدا عیسی مسیح را فرستاد تا مجازات گناهان ما را متحمل شود و خشم و غضب خدا را از ما برگرداند. خدا خون مسیح و ایمان ما را وسیله‌ای ساخت برای نجات ما از غضب خود. به این ترتیب او عدالت خود را ظاهر نمود. اگر او کسانی را که در زمانهای گذشته گناه کرده بودند مجازات نکرد، این هم کاملا عادلانه بود، زیرا او منتظر زمانی بود که مسیح بیاید و گناهان آنان را نیز پاک سازد. در زمان حاضر نیز خدا از همین راه گناهکاران را به حضور خود میپذیرد، زیرا عیسی مسیح گناهان ایشان را برداشته است. اما آیا این بی‌انصافی نیست که خدا گناهکاران را بی‌گناه بشمارد؟ نه، زیرا خدا این کار را بر اساس ایمانشان به عیسی مسیح انجام می دهد. یعنی ایمان به کسی که با خون خود گناهانشان را پاک کرده است. آیا حالا دیگر کسی می تواند به خود ببالد و تصور کند که با پرهیزکاری و اعمال نیک خود نجات یافته و مقبول خدا گشته است؟ هرگز. چرا؟ زیرا نجات نه از کارهای نیک ما و انجام تشریفات مذهبی، بلکه از کارهایی که عیسی مسیح برای ما انجام داد و از ایمانی که ما به او داریم به دست می آید. آمین. خدا را شکر. آزادی دارم، تو آزادی داری، همه ما آزادی داریم. من آزادی دارم، تو آزادی داری، همه ما آزادیم. خداوند گفت و شد، زنجیرها پاره شد، گناهان ما پاک شد. هللویا. من آزادی دارم، تو آزادی داری، همه ما آزادیم. من شادمانی دارم، تو شادمانی داری، همه ما شادمانی داریم. من شادمانی دارم، تو شادمانی داری، همه ما شادمانیم. خداوند گفت و شد، زنجیرها پاره شد، گناهان ما پاک شد.
دارم، تو پیروزی داری، همه ما پیروزی داریم. من پیروزی دارم، تو پیروزی داری، همه ما پیروزیم. خداوند گفت و شد، زنجیرها پاره شد، گناهان ما پاک شد. هللویا، من پیروزی دارم، تو پیروزی داری، همه ما پیروزیم. من آرامش دارم، تو آرامش داری، همه ما آرامش داریم. من آرامش دارم، تو آرامش داری، همه ما آرامیم. خداوند گفت و شد، زنجیرها پاره شد، گناهان ما پاک شد. هللویا، من آرامش دارم، تو آرامش داری، همه ما بله دوستان، به ظاهر صلیب نگریستن با چشمان محدود بین انسانی من معمایی را در ذهن ما به وجود میاره. معمایی بدین گونه که چگونه صلیب قدرت خداوند را در ضعیفترین لحظه های زندگی یگان فرزند عزیزش عیسی مسیح به نمایش میگذاره. عیسی مسیح در حالی که دستها و پاهایش بر روی چوب خشن و بیرحم صلیب میخکوب شده بودند، کاملاً بی‌نوا و بدبخت به نظر می رسید. به علاوه این صحنه دلخراش، حقیقت تلخ دیگری نیز وجود داشت. آن حقیقت تلخ این بود که مردمی که برای تماشای مصلوب شدن مسیح گرد آمده بودند، فریاد می زدند، اگر واقعاً پسر خدا هستی، از صلیب پایین بیا و خودت را نجات بده. انجیل متی فصل 27 آیه 40. دوستان، توانمندی و قوت همیشه در یک نمایش دیدنی به معرض تماشای همگان گذاشته نمیشه. گاهی توانمندی و قوت با اراده راسخ و مصمم جفاها و سختیها را متحمل شدن آشکار میگردد. سوال اینجاست که چه چیز مسیح را بر روی صلیب باقی نگاه داشت در حالی که او می توانست با گفتن یک کلمه خود را آزاد سازد؟ پاسخ صحیح به این سوال اینه که محبت الهی او برای انسان گناهکار. پاسخ صحیح به این سوال اینه که محبت الهی او برای انسان گناهکار. بله، محبت الهی او برای انسان گناهکار مسیح را بر روی صلیب باقی نگاه داشت. عزیزان، به قیمت سرنوشت ابدی انسان گناهکار، عیسی مسیح بر روی صلیب مصلوب باقی ماند تا اینکه نجات ما انسانهای گناهکار باز خرید و ضمانت شد. اما قدرت صلیب بعد از به پایان رسیدن عذاب مسیح، هدیه دادن روح خود و مرگ به پایان نرسید. مرگ داوطلبانه عیسی مسیح بر روی صلیب به معنای واقعی در دریافت بخشش گناهان و آمرزش انسان گناهکار را گشود.
کسانی که از در ایمان به کار تمام شده مسیح بر روی صلیب وارد رابطه شخصی و صمیمی با او می شوند، تمام گناهانشان بخشیده شده و برای ابدیت در بهشت خواهند زیست. اما هنوز بعد از نجات نیز قدرت صلیب در زندگی ایمانداران به عیسی مسیح ادامه می‌یابد. بله عزیزان، میلیون‌ها انسان زندگی‌هایشان به خاطر پیروزی مسیح بر مرگ و گناه بر روی صلیب دگرگون شده. آری، پیروزی مسیح بر روی صلیب ما را از عادت‌های گناه آلود و اعتیادهایمان نجات می‌دهد. پیروزی مسیح بر روی صلیب به ما توانایی زیستن آن زندگی را عطا می‌کند که وی ما را برای آن خلق فرموده. یک زندگی پاک در راه جلال نام او و خدمت و محبت به دیگر انسانها. دوست گرامی من، آیا شما اجازه داده اید تا مسیح این کار را در زندگی شما انجام دهد؟ مسیح هرگز مزاید و ثمرات ایمان و رابطه با خود را به دیگران تحمیل نمی کنه، بلکه مسیح برکات و مزاید الهی خودش را آزادانه به انسانهایی عطا می فرماید که به او ایمان داشته و در جهت اراده مقدس او زندگی می کنند. دوست من، در هر قدم که ما برای جلال نام عیسی مسیح از او اطاعت کرده و پیش می رویم، قدرت عظیم الهی وی در ما فزونی می‌یابد. بیایید از مسیح به خاطر فداکاری بیمانندش در حق ما، یعنی پرداخت تاوان گناهان ما، یک بار برای همیشه تشکر کنیم. زندگی‌های خود را به او تقدیم نموده تا وی با قدرت و حکمت الهیش از آن برای گسترش ملکوت خود و خدمت به دیگر انسانها استفاده نماید. عزیزان، در پایان مطالعه امروز نکاتی را در ارتباط با این سوال که چرا عیسی مسیح باید درد و رنج زیادی می کشید خدمت شما عرض می کنم. کلام خدا در اشعیا فصل 52 آیه 14 اظهار می‌کنه مردم از دیدن او وحشت می‌کردند. قیافه او چنان از شکل افتاده بود که شباهتی به آدمیان نداشت. همینطور در انجیل متی فصل 27، در انجیل مرقس فصل 15، در انجیل لوقا فصل 23، در انجیل یوحنا فصل 19 می‌خوانیم که عیسی مسیح در طول امتحانش، شکنجه‌هایش و مصلوب شدنش به غایت دچار رنج و عذاب شد. هرچقدر درد و رنج‌های جسمی او وحشتناک بود، قابل مقایسه با درد و رنج‌های روحانی او نبود. کلام خدا در دوم قرنتیان فصل 5 آیه 21 میگوید او کسی را که گناه را نشناخت در راه ما گناه ساخت تا ما در وی پارسای خدا شویم. همینطور کلام خدا در انجیل اول یوحنا فصل 2 آیه 2 میفرماید عیسی بار گناهان تمامی جهان را به دوش داشت. بله دوستان، به راستی چرا عیسی باید به آن شدت رنج می کشید؟ برخی فکر می کنند که شکنجه های جسمانی عیسی بخشی از مجازات او برای گناهان ما بود. این تا حدی درسته. در این حال شکنجه‌ای که عیسی مسیح متحمل آن شد بیشتر حاکی از نفرت و ظلم بشریت بود تا مجازات خدا برای گناه.
عزیزان، نفرت مطلق شیطان از خدا و عیسی مسیح قطعاً بخشی از انگیزه آن شکنجه‌های بی‌امان و خاری بود. درد و رنجی که بر عیسی مسیح انباشته شد مثالی نهایی از نفرت و خشمی است که انسان گناهکار نسبت به خدای مقدس احساس می‌کنه. به هر حال چیزی که مسلم است این است که خداوند آنقدر ما را دوست داشت و دارد که یگان فرزند خود را به این جهان فرستاد تا هر که به وی ایمان آورد صاحب حیات ابدی گردد. دوست من، نظر شما در مورد عیسی مسیح چیست؟ آیا وی را به عنوان منجی خود پذیرفته و در اراده مقدس او زندگی می کنید؟ مسیح، این خدای در جسم ظاهر شده، آماده است تا شما را در هر شرایط و با هر گذشته‌ای به آغوش گرم، پرمحبت و پدرانه خودش بپذیره. دعوت مسیح را امروز بپذیر و اجازه بده مسیح، خداوندی که شما را آفریده، شما را در هر قدم زندگیتان راهنما و مددکار باشه. تنها در این صورته که میتونید از شادی و آرامش واقعی که خداوند به شما میده برخوردار باشید و زندگی پربرکت و مثبتی را برای خود و انسانهای دیگه در این جهان داشته باشید. شنوندگان عزیز، به پایان وقت برنامه این هفته نزدیک می شویم. امیدوارم که مطالعه این هفته ما در کلام خدا موجب برکت شما بوده باشد. دوستان گرامی، چنانچه برای شما سوالاتی به وجود آمده و یا نیاز به توضیحات بیشتری در مورد نکاتی که به عرض شما رسیده دارید، محبت کنید با من تماس بگیرید تا در فرصت مناسب مفصلاً در مورد سوالات و پیشنهادات محترم شما با هم گفتگو کنیم. دوستان گرامی، به یاد داشته باشید که عیسی مسیح شما را بی نهایت دوست داره و مایل تا شما او را به طور واقعی بشناسید و با او در رابطه پدر و فرزند گونه زندگی کنید. او برای پذیرش شما، بخشش گناهانتان و عطای حیات ابدی در نزد خود آماده می باشد. دعوت او را امروز بپذیرید. دوستان عزیز، تا گفتگوی بعدی، آرامش مسیح با شما باشد. هستی من فدای تو، قلب من از جای تو.